سلام دوستان، وقت شما بخیر. بنده امید زندی هستم. در این آموزش می‌خواهیم به معرفی 7 سگمنت بپردازیم. 7 سگمنت یک ابزار ساده برای نمایش اعداد 0 تا 9 هست. در داخل 7 سگمنت 7 تا LED وجود دارد که اونها رو با A, B, C تا G نشون میدیم. به صورت فیزیکی این 7 تا LED بدین شکل در کنار هم قرار گرفته اند که ما با کنترل صحیح روشن و یا خاموش بودن این LED ها میتونیم اعداد 0 تا 9 رو نمایش بدیم. دو نوع 7 سگمنت وجود دارد: کاتود مشترک و آنود مشترک. میدونیم که در یک دیود که نماد اون بدین صورت هست دو تا پایه داریم، پایه آنود و پایه کاتود. در کاتود مشترک در داخل خود 7 سگمنت همه کاتودها بدین صورت به همدیگر متصل میشن و اون رو به زمین متصل میکنیم و پایه های A تا G آنود 7 تا LED هست. اما در آنود مشترک تمام آنودها به همدیگر متصل شده و اون رو به تغذیه مثبت متصل میکنیم و کاتودها هم 7 تا پایه رو مشخص میکنند. در حالت کاتود مشترک برای اینکه یکی از این LED ها روشن بشه ما باید تغذیه مثبت رو به اون پایه اعمال بکنیم، مثلا ولتاژ 5 ولت. ولی در حالت آنود مشترک با توجه به اینکه آنود از داخل خود IC به تغذیه مثبت متصل هست، پس کافیه که کاتود رو به زمین متصل بکنیم. مثلا اگر A رو به زمین متصل بکنیم LED اول روشن میشه. با استفاده از کنترل صحیح روشن و خاموش بودن این 7 تا LED میتونیم اعداد 0 تا 9 رو نشون بدیم. مثلا در این شکل عدد 0 نمایش داده میشه. کافیه که تمام LED ها به جز LED G روشن باشه. در این صورت 0 رو میبینیم. برای اینکه 1 رو ببینیم LED های B و C باید روشن باشه. برای اینکه 2 رو ببینیم LED های A, B, G, E و D باید روشن باشه. برای اینکه 8 رو ببینیم تمام LED ها رو باید روشن بکنیم و برای اینکه 9 رو ببینیم تمام LED ها به جز D و E باید روشن باشه. برای کنترل روشنایی LED ها هم میتونیم از 7 سویچ و یا یک دیپ سویچ 7 تایی به این صورت استفاده بکنیم. در اینجا فرض میکنیم که 7 سگمنت آنود مشترک هست و این پایه در واقع آنود تمام LED هاست که به تغذیه مثبت متصل میشه. برای اینکه جریان LED ها رو محدود بکنیم از این 7 مقاومت استفاده میکنیم و این 7 مقاومت رو از طریق این سویچ ها به زمین متصل میکنیم. هر کدوم از این کلیت ها بسته بشه در این صورت جریان در اون LED جاری میشه و باعث روشن شدن LED خواهد شد. البته باید توجه کرد که در 7 سگمنت ها علاوه بر 7 LED A تا G ما یک LED مربوط به نقطه هم داریم یا دات پوینت. پس در عمل ما علاوه بر پایه های ورودی A تا G پایه DP یا دات پوینت هم داریم که از طریق این پایه کنترل میشه و اگر ولتاژ 0 به این پایه اعمال بشه در این صورت این نقطه روشن میشه که کاربرد اون هم در نمایش اعداد اعشاری هست. جدول درستی رو هم در اینجا مشاهده میکنید. با توجه به اینکه در سیستم های دیجیتال ما فقط اعداد باینری 0 و 1 رو داریم، پس میایم اعداد 0 تا 9 رو به صورت BCD کدگذاری میکنیم و ماکسیموم عدد 9 هست و 9 معادل 2 به توان 3 به علاوه 1 هست، پس به 4 بیت نیاز داریم. بیت های ورودی رو با A, B, C و D بزرگ نشون می دهیم. 0 دسیمال معادل 4 تا 0 باینری هست. 1 هم میشه 0001، 2 هم میشه 0010 و به همین ترتیب 9 هم میشه 1001. بنابراین ورودی هایی که ما داریم این 4 تا ورودی A بزرگ, B بزرگ, C بزرگ و D بزرگ هست که کد BCD معادل اعداد 0 تا 9 هست. حال 7 تا خروجی هم داریم، خروجی های A, B, C تا G. در این صورت اگر ورودی 0 دسیمال باشه، برای اینکه 0 رو بر روی 7 سگمنت ببینیم باید تمام LED ها به جز G روشن باشه. بنابراین A, B, C, D, E, F 1 منطقی هست و G میشه 0. برای اینکه 1 رو بر روی 7 سگمنت ببینیم LED های B و C باید 1 باشه و سایر LED ها 0، یعنی سایر LED ها باید خاموش باشه. برای اینکه 5 رو ببینیم LED های A, CD و FG باید روشن باشه و LED B و E باید خاموش باشه.